افسانه بزک جینگلپا. بود نبود یک زمان در یک مکان بزکی بود نامش جینگلپا. برای آن نامش جینگلپا بود که مویهای 4 پایش جینگله بودند. جینگلپا 7 بچه داشت: الولک، بلولک، خشتک سری تنورک، تاق چپرک، میخ چپرک، بالا شینک، ته شینک. جینگلپا هر پگاه به دشت و صحرا رفته در شاخکش علف، در دهانش آب، در پیستانش شیر می آورد و در خانه اش را تق تق زده می گفت: الولکم، بلولکم، خشتکی سری تنورکم، تاق چپرکم، میخ چپرکم، بالا شینکم، درا گشایید، در شاخکم علف، در دهانم آب، در پیستانکم شیر آوردم. ته شینک که زیر در پاییده می نشست زنجیر در رو می گشاد. الولک و بلولک از میان خانه تازان می آمدند. خشتکی سری تنورک از بالای تنور می فرامد. تاق چپرک از تاقچه خانه می فرامد. بالا شینک از تبدان جهیده می فرامد و بوزیچه ها گردی آچهشان را گرفته آب و علف و شیر می خوردند. روز سگی از پیش خانه بزک جینگلپا می گذشت که آواز بزک را شنید. بزک در خانه اش را تق تق زده می گفت: الولکم، بلولکم، خشتکی سری تنورکم، تاق چپرکم، میخ چپرکم، بالا شینکم، ته شینکم، در را گشایید، در شاخکم علف، در دهانم آب، در پیستانکم شیر آوردم. بوزیچه ها در را گشادند. بزک به خانه اش در آمد. سگ روز دیگر آمده پاییده ایستاد و همین که بزک برآمده رفت آمده در خانه را تق تق زده گفت: الولکم، بلولکم، خشتکی سری تنورکم، تاق چپرکم، میخ چپرکم، بالا شینکم، ته شینکم، در را گشایید، در شاخکم علف، در دهانم آب، در پیستانم شیر آوردم. ته شینک گوش کرد که این صدا به آواز آچه‌اش مانند نیست. تو آچه ما نیستی، گفت وی. آچه ما حالا رفت و زود نمی آید. برو، بیهوده آواره نشو. سگ ناامید شده رفت. در همان زمان و در همان مکان یک گرگ و یک شغال هم بودند. گرگ و شغال هم فهمیدند که بزک 7 بزغالچه خوشرویک و فربهک دارد. روز شغال آمده در بز را تق تق زد. بزغاله ها آواز شغال را شنیده فهمیدند که این آواز آچه‌شان نیست. در را نگشادند. روز دیگر گرگ آمد. گرگ در را کوفته گفت: الولکم، بلولکم، خشتکی سری تنورکم، تاق چپرکم، میخ چپرکم، بالا شینکم، ته شینکم، در را گشایید، در شاخکم علف، در دهانم آب، در پیستانم شیر آوردم. تو آچه ما نیستی، گفت ته شینک. آوازی تو دیگر است. برو، بیهوده آواره نشو، در را نمی گشاییم. من آچه‌تان می شوم، در را گشایید، گفت گرگ. این دفعه آوازش را مثل آواز بز کرده: اگر تو آچه ما باشی
پایت رو نشان بده. به نزد در آمد علولک. گرگ پایش رو از تک در دراز کرده نشان داد. تو اوچای ما نیستی. اوچای ما جنگل پای سیاه موی است. پای تو زرد بیزه. رفت از اینجا، در رو نمیکشویم. گفتند علولک و بلولک. ای بچه های قابلکم، گفت گرگ، در را بلای غوطیدم. پایم لایالود شد. زود در را گشاید که علف در شاخم خشک می شود. آب در دهانم، شیر در پیستانم می ریزد. بیرو، پایهایت را شسته بیا. اگر مثل پایها چمان شود، در را می گشایم. گفت خشتکی سری تنورک از سری تنور فرآمده. گرگ رفته به پایهایش رنگ سیاه مالیده، موی پایش رو جنگلپا کرده آمده. گفت تهشینکی در گشایم. انا پایهایم را شسته آمدم، در را گشا. تهشینک نگاه کرد که به پای آچه‌اش مانند است. در را گشاد. گرگ هجوم کرده در آمده، تهشینک را خورد، علولک را خورد، بلولک را خورد. دید که خشتک سری تنورک در پشت تنور پنهان شده است. تاقچه پرک به تاقچه و میخچه پرک به سری میخ جسته برآمده است. بالاشینک در تابدان پنهان شده است. گرگ همه اینها را داشته خورد و دماغش چاق شده خنده کرده و سرود خوانده برآمده رفت. یک وقت بزک آمده دید که دری خانه‌اش گشاده و نه علولک هست و نه بلولک، نه خشتکی سری تنورک، نه تهشینک و نه بالاشینک، نه میخچه پرک هست و نه تاقچه پرک. به پشت تنور نگاه کرد که خشتکی سری تنورک هم نیست. آه بچه های نادانکم، گفت بزک و علفش را از شاخش گرفته ماند و آبی آوردهش را به کوزچه انداخته، شیرش را به خرمچه دوشیده برآمده رفت به خانه سگ. بالای بام سگ برآمده با پایهایش دوک دوک زدن گرفت. در خانه سگ آشنایش مهمان بود. سگ برای مهمان خوراک میپخت. ناگاه بالای بام دوک دوک شد و از شیفت خاک ریخت. سگ حیران شد و پرسید کیست در بامک لرزانک ما خاک میریزد در آشک افغانک ما؟ آشک افغانک ما شور شد، مهمان عزیز ما کور شد. بزک بام سگ را سخت‌تر کوفت. منم بزک جنگلپا، میزنم به هر دو پا. علولکم تو خوردی، بلولکم تو خوردی، خشتکی سری تنورکم تو خوردی، تهشینکم تو خوردی، تاقچه پرکم تو خوردی، میخچه پرکم تو خوردی. برو به جنگ شاخ من. سگ از درون سرش رو برآورده گفت ای بزک جنگلپا، چی میزنی به هر دو پا؟ علولکت نخورده ام، بلولکت نخورده ام، خشتک سری تنورکت نخورده ام، تهشینکت نخورده ام، تاقچه پرک و میخچه پرکت نخورده ام. نمیبرایم به جنگ شاخی تو. این رو گفت و علاوه کرد تو به خانه شغال برو، احتمال شغال بچه هایت را خورده باشد. بزک به خانه شغال رفت. به بالای بام شغال برآمده با پایهایش دوک دوک زدن گرفت. در خانه شغال هم مهمان بوده است. به سری مهمان و روی دسترخوان شغال هم خاک بارید. شغال خشمگین شده فریاد کرد کیست در بامک لرزانک ما خاک میریزد در آشک افغانک ما؟
عاشق یوغانک ما شور شد، مهمانک عزیز ما کور شد. بوزک بام شغال را سختتر زده گفت منم بوزک جنگل پا، میزنم به هر دو پا. الولکم تو خوردی، بلولکم تو خوردی، خشتکی سری تنورکم تو خوردی، تهشینکم تو خوردی، تخچپرکم تو خوردی، میخچپرکم تو خوردی، برو به جنگ شاخ من. شغال از خانه‌اش بیرون برآمده گفت ای بزک جنگل پا، چی میزنی به هر دو پا؟ الولکت نخورده ام، بلولکت نخورده ام، خشتک سری تنورکت نخورده ام، تهشینکت نخورده ام، تاق چپرک و میخ چپرکت نخورده ام، نمیبرایم به جنگ شاخ تو. بچه های تو را غیر از گرگ کی میخورد؟ به خانه گرگ برو، جنگیدنی باشی با گرگ بجنگ. بوزک رفته به بام گرگ برآمده، با پایهایش بام را سخت کوفتن گرفت. در خانه گرگ هم مهمان بود، خاک بر سری روی مهمان ریخت. گرگ در غضب شده فریاد کشید کیست در بامک لرزانک ما، خاک میریزد در عاشق یوغانک ما، عاشق یوغانک ما شور شد، مهمانک عزیز ما کور شد. بوزک غضب کرده گفت منم بوزک جنگل پا، میزنم به هر دو پا. کی خورده است الول من، کی خورده است بلول من، کی خورده است خشتکی سری تنور من، کی خورده است بالا شینکم، کی خورده است ته شینکم، کی خورده است تاق چپرکم، کی خورده است میخ چپرکم، کی میبراید به جنگ شاخ من. گرگ از خانه‌اش برآمده به بوزک خشمگینانه گفت ای بوزکی جنگل پا، چی میزنی به هر دو پا؟ من خوردم الولی تو، من خوردم بلولی تو، من خوردم خشتکی سری تنوری تو، بالا شینکت رو من خورده ام، تاق چپرکت رو من خورده ام، میخ چپرکت رو من خورده ام، میبرایم به جنگ شاخ تو. بوزک جای جنگش را گفته به خانه‌اش آمد و خمیر کرده، نان و کلچه های شیرمال پخته به پیش استای آهنگر رفت. استا نان و کلچه های با مزه را گرفته، شاخهای بوزک را آهن پوش کرده، نوک آنها را چنان تیز کرد که سنگ را زند سوراخ میکرد. گرگ دید که بوزک به پیش آهنگر رفت، وی هم از پس بوزک روان شد. در نزد حوله آهنگر یک گرساله بود. گرگ آن را چاک کرد و دل و جگرش را خورد و دو پایش را دستاویز کرده پیش آهنگر در آمده گفت ای آهنگر، زود دندانهایم را تیز کن، به جنگ بوزک می روم. آهنگر پایهای گوساله را دیده فهمید که گرگ بدنفس گوساله او را خورده است. باز شرم نکرده پایهایش را دستاویز کرده آورده است. ایستا من حالت را باب میکنم. به خود گفت استا و دندانهای پیش گرگ را یکتا یکتا کنده پرتافت و به جایش پنبه دانه شیناند. دندان عقیبش را سویان زده کند کرد. گرگ خرسند شده به جای جنگ رفت. بوزک پاییده ایستاده بود. گرگ دویده آمد و به بوزک حمله کرد. دندانهای پیش گرگ یک تا نمانده ریخت. اکنون نوبت من، گفت بوزک و عقیبناکی
рафт و якбора пеш омада, бо шохҳои чун алмос тезаш чунон ба шиками гург зад, ки шикамаш дариду чаппа шуда афтода мурд. Алӯлаку булӯлак, хиштаки сари танӯрак, тоғчапараку мехчапарак, болошинаку таҳшинак, ҳама бачаҳои бузаки ҷингилапо аз шиками гург баромада, модарашонро дида хурсанд шуданд. Бузак бачаҳояшро зиндаву саломат дида шод шуда, онҳоро ба хонааш овард ва ба муроду мақсадаш расид.